اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کدیک دیگه شارت ویدیو در خدمت شما هستم درباره ادب میخواهیم صحبت کنم. معاشرز مو خاصا جوان طبقه ادب را بسیار زیاد رعایت کنه و بسیار ضروریه، یعنی رعایت ادب در زندگی خو یا در دیگه معنی ادب را در زندگی خو اردو بسیار مهم است. چټیات و همینطور ناجایز مزاح ها دوران مزاح ها دیگه کس توهین کدو و دوکری البته، یعنی در دو دوستی بسیار منی خو کلوزم است لیکن میگن کی دو میزنه دیگه خوره. ادب البته فقط در زبان خونیه، ادب یعنی یک معنای بسیار وسیع داره که تمام احکام اسلامی که هم در بریزنا عمل کدو اور ادب مگه و در منی روايات اگر توخ کنی مگه كل شيء يحتاج الى العقل والعقل يحتاج الى الادب، یعنی واقعا هر چیز محتاج عقل است لیکن عقل خودش نیاز به ادب داره. ما آیسته درباره ادب و درباره مفهوم شی، درباره مصادیق شی که در چی چیزها ادب داشته باشی مطالب بیان منم. برحال اورال یک در زندگی از ما هم توغ منم ادب نیه، بی ادب استیم و گستاخ استیم و در زبان خو، کردار خو، افعال خو، شیشتوی خو، نشست و برخاست خو، روابط های خو مؤدب را رعایت نمونین. لذا امیدوارم که پروردگار علم و توفیق بده ریز مسائل هایی که در زندگی از شما کد روابط های اجتماعی از یک کنکت است ربط داره اونها را در خدمت شما بیان کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.